این کتاب شریف اصول کافی مرحوم کلینی رحمت الله علیه است. اینجا صفحه 71 باب حسن ظن بالله عز وجل، این که آدم باید همیشه بهترین گمان را درباره خداوند متعال داشته باشد که خداوند متعال در دنیا آدم را میتواند عذاب بکند، در آخرت آدم را میتواند عذاب بکند. خداوند متعال میتواند بلاهای عظیمی متوجه آدم بکند و از جانب دیگر خداوند متعال میتواند به آدم سعادت بدهد، مشکلات آدم را حل بکند و به آدم حسن توفیق عنایت کند، حوائج آدم را برآورده به خیر بکند. یکی از اموری که لازم و ضروری هست اینه که همیشه شما بهترین امید را از خداوند متعال داشته باشید. بهترین امید را از خداوند متعال داشته باشید. حسن ظن به پروردگار عالم داشته باشید. یعنی این پادشاه مقتدر، این خدای متعال ما و شما، خالق کون که تمام هستی در اختیار اوست و تحت اراده اوست و او هر حکمی بکند جاری هست و او هر قضایی تصمیم بگیرد آن را کسی نمیتواند مانع بشود. او اگر بخواهد بلا نازل کند چه کسی میتواند جلوش را بگیرد؟ و اگر او میخواهد نعمتهایش را وافرتر بسازد چه کسی میتواند جلوش را بگیرد؟ خب در اینجا شما چه امیدی از خدا داشته باشید؟ خب از اموری که لازم هست و واجب هست و از خلاف آن منع شده این است که شما همیشه امید بهترین خیرات را، بهترین گشایش ها را، بهترین نعمات را از پروردگار عالم داشته باشید. این خدا خدای مهربانه، این خدا خدای رحیمه، این پروردگار هست که نعمت کردن را، احسان کردن را، رحمت کردن را، مهربانی کردن را بسیار دوست دارد. خب عزیزان ملاحظه بکنید این در این باب شریف و مبارک، این حدیث اول، مولای عالمین حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام می‌فرماید که حضرت صاحب رسالت صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: قال الله تبارک و تعالی، که خداوند متعال خالق کون، پروردگار ما و شما، پادشاه عالم فرموده: لا یتکل العاملون على اعمالهم التي یعملونها لثوابی. شما که عمل میکنید برای اینکه به ثواب خدا برسید، نماز میخوانید، نماز شب میخوانید، دعای کمیل، زیارت، اینها اعتمادتان به اینها نباشد که به وسیله اینها شما به رضای خدا میرسید. به وسیله این اعمالتان شما بله به ثواب الهی مستحق میشوید. فإنهم لو اجتهدوا وأتعبوا أنفسهم أعمارهم في عبادتي كانوا مقصرين غير بالغين في عبادتهم کنه عبادتی. اگر تمام بندگان بیاین بسیار در عبادت خدا زحمت بکشند، نمازهای طولانی، سجدههای طولانی، رکوعهای طولانی، شبها بیدار خوابی، روزها روزه گرفتن، سفرهای پیاده حج و غیر آن از اعمال خیر انجام بدهند برای عبادت خدا، همه اینها را تمام زندگیش را به این خرج بکند، باز هم اینها مقصرند. اینها حق عبادت پروردگار عالم را هیچ وقت به جا نیاوردند. اعمال اینها در پیشگاه پروردگار عالم، پادشاه عظیم، پیش او این اعمال بی ارزش لایق درگاه او را ندارد. ما هر چی که نماز بخوانیم، روزه بگیریم و قرآن تلاوت بکنیم، امید دل ما به اینها نباید باشه. خب اینها را باید انجام داد. اگر انجام ندهیم کافر میشه آدم. اگر آدم انجام ندهد شقی هست و بدبخت است و مستحق عذاب الهی است. اما وقتی که این اعمالت را انجام دادی، امیدت به اعمالت نباشد، امیدت به عطای پروردگار که خدایا این اعمال من که لایق درگاه تو نیست، این اعمال من که ناچیزه. مثل این که شما فرض بکنید که یک پادشاه بسیار مقتدره، شما میخواید برای او هدیه ببرید. بهترین هدیه‌ای که دارید مثلا شما چی؟ مثلا یک ماهی گندیده، یک ماهی که سر نصفش گنده شده، نصفش مثلا سالمه. این نماز شب شماست مثلا، درسته؟ این رو میخواید پیش این پادشاه ببرید. خب این ماهی
گندیده پیش اون پادشاه، این خب باعث ندامت دیگر. خب این چنین اعمال ما و شما پیش پروردگار عالم لایق درگاه او نیست، گرچه این اعمال را به جا بیاوریم. پس امید ما نباید به اعمال ما باشد. خب وقتی که شما اعمال خود را انجام میدید، فیما یطلبون عندی من کرامتی و النعیم فی جناتی و رفیع الدرجات العلا فی جواری، شما اعمال شاقه انجام بدهید، نمازهای زیاد انجام بدهید که کرامت خدا، نعمت خدا، جوار حق، جنات عدن هم فیها خالدون، اونجا وارد بشوید. اینها بله حق عبادت پروردگار عالم را به جا نیاوردید و اینها همه اعمال شما ناقصه، قابلیت قبولی را ندارد، قابلیت درگاه الهی را ندارد. پس امید شما به اینها نباشید. ولکن برحمته فلیثقوا، اما به رحمت خداوند متعال اطمینان کامل داشته باشید در تمام مراحل زندگی. تنها به رسیدن بهشت نیست عزیزان من، در تمام مشکلات زندگی. مثلا شما فقیری، به رحمت الهی ثقه کامل داشته باش که خداوند متعال ان شاء الله این مشکل مرا برمی‌دارد. زندانی داری، به رحمت خداوند متعال ثقه و اطمینان کامل داشته باش که من دعا کرده ام و خداوند متعال ان شاء الله این حاجت مرا برآورده میکنه. شما بیمار داری، شما زندانی داری، شما یک مسافر داری، شما فرزند شما ناخلف شده، حرف شنوی نمی‌کند، معتاد شده، به رحمت خداوند متعال نه تنها امید داشته باش، ثقه و اطمینان کامل داشته باش که خداوند متعال قدیر که وقتی که هیچ کس نمیتواند گره را باز بکند او باز میکند. اطمینان داشته باش. و فضلی ولکن برحمته فلیثقوا و فضلی فلیرجوا، و به فضل خداوند متعال، عطای وافر خداوند متعال امیدوار باش. و الى حسن الظن بی فلیطمئنوا، و به حسن زن به پروردگار عالم. حسن زن یعنی این خدای من با من بهترین نیکی خواهد کرد، این خدای من که من پیش او، من گناهکارم، من روسیاهم، اما دست حاجت به سوی او دراز کرده ام، پیش او دعا کرده ام، او به من بهترین عطا عنایت خواهد فرمود. به این امر اطمینان داشته باش. حاجتت میتواند دنیوی باشد، حاجتت اخروی باشد که پروردگار ما از دنیا می رویم، ما را عذاب مفرمایی، خدای ما را در قبر بهترین نعمات از تو میخواهیم، در روز قیامت حوض کوثر میخواهیم و از پل صراط با آسانی میخوایم رد بشیم و وارد بهشت بشیم. این را اطمینان کامل داشته باش و امید داشته باش که این خدای مهربان ما که این به قدر مهربانه و بخشنده است و توبه را قبول میکند و احتیاجی هم ندارد ما را عذاب بکند. ان شاء الله تبارک و تعالی به رحمتش ما را وارد بهشت میکند و این امیدهای ما را برآورده میکند و این دعاهای ما را قبول میکند. خب اگر آدم این چنین داشته باشه، خب این وعده الهیه که به رحمت خدا ثقه داشته باشه. ثقه یعنی اطمینان، دلش محکم و قرص باشه که مشکل ما حل میشود، مریض ما شفا میاد، مسافر ما بر میگردد، قرضی های ما ادا میشود و از شر دشمن هم محفوظ میمانیم. هر کس خود مشکلی داره دیگه، مشکل هر کس خودش ببیند مشکلش چیه. به رحمت خدا ثقه داشته باشد، به فضل خدا امید داشته باشد و به خداوند متعال کاملا حسن ظن که خدا حتما این کار را انجام میدهد. خب اگر این چنین شد، فان رحمتی عند ذلك تدرکهم، اگر این چنین شد رحمت من اینها را فرا میگیرد. رحمت من همچین اشخاصی را در هنگامی که انسان ثقه پیدا بکند به عطای خدا و اطمینان پیدا بکند به حسن ظن خدا و امیدش به فضل خدا باشد، بله رحمت خداوند متعال انسان را فرا میگیرد. و منی یبلغهم رضوانی، و اون وقت من عطای من و احسان من اینها را به رضای من میرساند. و مغفرتی تلبسهم عفوی، و بخشش من اینها را فرا میگیرد و بخشش من لباس عفو، مانند لباس عفو بر بدن اینها لباس زینت، لباس نور می شود. فانی انا الله الرحمن الرحیم، چون که من خدا هستم، آن خدایی هستم که بسیار بخشنده، بسیار مهربان، بسیار مهرورز هستم، من آن خدایی هستم. و بذالک تسمیت، و این اسم منه. اسم من چیه؟ اسم من الله الرحمن الرحیم.
بسیار زیاد بخشنده، بسیار زیاد صاحب جود، بسیار زیاد صاحب عطا، بسیار زیاد مهربان، دوستدار. خب وقتی که من این چیز، اسم من اینم، من خودم این اسم را گذاشتم، کسی که این چنین به من ایمان داشته باشد رحمت من او را فرا میگیرد.